درود، شبتون بخیر. یکی از کاربرا امروز توی کامنت های درخواستی داشت، گفت که من کوین ایکس ایمپایر رو واسش تحلیلی داشته باشم. اسمش رو نمیارم، ممکن دوست نداشته باشه اسمش رو بیارم، ولی میخوام یه سر بزنم به کوین ایکس ایمپایر. یه دونه ایردراپ های تلگرامی بود که با عکس ایلان ماسک گذاشته بود، حالا نمیدونم ربطش چی بود به ایلان ماسک، و یه پروژه تلگرامی بود. من خودم خیلی دنبالش نکردم، یه ایردراپ تلگرامی بود که میگم اونجوری نمیدونم حالا چه اتفاقی واسش افتاد. حالا تایید نگرفتم، اولین باری که اصلا خودم میخوام برم چارتش رو نگاه کنم. اینجا با نام XUSDT میتونیم توی تریدینگ ویو سرچش کنیم، پیداش کنیم. کلی از صرافی‌ها دارن، OKX، کوکوین، مکسی، بای بیت، صرافی معروفی ان. کوین اکس هم که دارش، گیت داتا ویو هم که دارش، بیچت هم که دارش. خب صرافی خوبی هم دارنش. که سر بزنیم به کوین مارکت کپ ببینیم مثلا ایکس امپایر چی هستن، چه پروژه‌ای داره، چه جوریه. مارکت کپش نسبت به بیت کوین می‌بینیم، والیومش نسبت به بیت کوین می‌بینیم، FTVش رو می‌بینیم، توتال سوپلایش 690 بیلیون ایکس و مکس سوپلایش هم به همین صورت، و تعداد کوین در گردش هم همون قدره، یعنی توتال و مکس و تعداد کوینش هم همون قدره، با 0.8 تا 0 جلوش. با قیمت این نسبت به بیت کوین میتونید ببینیش، به دلار نیست که انقدر 0 داره، به دلارش چیز دیگه است. میریم یه چارت می‌بینیم و میایم پایینتر. وبسایت داره، وایت پیپر داره، من تا حالا باز نکردم. اگه دوست دارید راجع به پروژهش بدین اصلا ببینید چه جوریه، میتونم به جی که کلا تخصصش این کاره بگم که بیاد یه نگاهی بندازه. کانترکت آدرس رو میبینیم که روی شبکه تون هست، ریت به نسبت خوبی گرفته اگه بخوایم نگاه کنیم. بیایم پایینتر ببینیم دیگه چی داره. تگاش هم که گیمینگ و DWF پورتفولیو، تون کوین اکوسیستم، دیگه چیا داره. تپ تو ان هم هست، خب قاعدتا تپ تو ان هم هست. چیز خاص دیگه ای که نداره، خیلی چیز کمی هم داره. اگه یک دونه بیت کوین بگیری 2% قیمتش بالا پایین میشه، حتی اینجا 0 دونه بیت کوین هم هست. بریم باز پایینتر. ایکس امپایر راجبش نوشته about ایکس امپایر، یه توضیحات خیلی مختصری نوشته، داده آنچنانی نداره. کوین مشابهش هم که همه سر و داکس و نوت کوین و کتیزن و همه حالا توکنای تلگرامی یا ایردراپ های تلگرامی هست. اخبارش هم میتونیم اینجا ببینیم دیگه. مارک زاکربرگ تو کپی ایلان ماسک ایکس کامیونیتی، چیز خاصی نیست. بذار یک وقت نگیرم، بریم سراغ تحلیل خودش. تا دنبالش هم نکردم. چارت هفتگی، بریم ماهیانه شروع کنیم. ماهیانه کلا 1 2 3 4، این ماه بستشه کلا 4 ماه هست. خب داده ای بهم ماهیانه نمیاد، اصلا کلا 4 تا کندله. تو هفتگی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا کندل هفتگی هست. خب میخوام بشمارم که بدونیم چه داده هایی میتونیم بهمون بده. به زور اگه بخوایم مثلا اینجوری در نظر بگیریم، سقف و کف نداره، اصلا همچین کاری نکنید. من دارم چیزی انجام میدم. اینو مثلا اگه یه همچین چیزی در نظر بگیرید، فرض مثال شکست این به هر جایی حالا میتونه موقعیت خوب بده توی هفتگیش. مثلا میگم کف نزده اصلا، همینجوری داره کفای پایین‌تر میزنه. این اگه مثلا اینجوری پرچم در نظر بگیریم میتونه اوکی باشه، ولی بعید میدونم مثلا این درست باشه. اصلا کلا هیچ موقع هم که شکل نگرفته که بخوام از خود چی داده بگیرم. فقط تنکانا دارم میبینم که داره رو به پایین میره. کیجن هم یه فاصله بین کندل انداخته که داده آنچنانی نداره. اسپن آ هم همینطور. ADX هم که قدرت نداره. دی آی ها فشار نزول ندارن، رنج هم ولی رو به پایین دارن حرکت میکنن. پس توی روزانه هم داده آنچنانی نداره. خود کندل هم جون روندی ندارن، چون کوین پروژه محور هست. خیلی هم داده آنچنانی نمیده بهم که بخوام تحلیل آنچنانی هم بگیرم. خب اومده لانچ شده، پام شده، از همون موقع کوین مرده. پس اگه میخواید سرمایه‌تون رو درگیر کنید توش، خیلی به حواستون جمع باشه که کجا وارد میشید، استاپتون کجا میشه، و یه جور حالا حالتی هست که باید مراقب باشید. خود کندلا با هیکنشی هم همینطورن. کندلا اصلا کندلای بیسی نیستن، شادو زیاد دارن، بادی ها کوچیکه، چه روند صعودیش چه روند نزولیش. روند صعودی بادی ها اوکیه، شادو ها بلنده. روند نزولی شادو نداره، بادی ها کوچیکه. دید آنچنانی خود هیکنشی هم بهم نمیده. بریم 4 ساعته. توی 4 ساعت خب داداش خیلی میتونه بهتر باشه واسه من که بخوام تحلیل بگیرم. این دو تا خط حالا میذارم واسهتون که یه دیدی داشته باشیم نسبت بهش. کفش میتونه مثلا کفش مثلا میتونه اینجاها باشه، اینجا باکسی هست که بخواد تا این حدم پایین بیاد. اینجا بخوام خطای ماهیانه ایناشو بکشم، اینجاها خط هفتگیش هم بکشم واسهتون، چارت کم خوشگل‌تر و دیدش بهتر بشه. فعلا کف ماهیانه رو شکستیم، داریم رو به پایین حرکت می‌کنیم. به کف هفتگی شکستیم، به کف ماهیانه رسیدیم. اگه بخواد پولبکی داشته باشه بعد الان بزنه، اگه نه بخواد اینجا یه رنج داشته باشه، نوسانی داشته باشه، با شکست اینجاها میتونید دو تا اقدام نسبت به شرایط داشته باشید، چه شورتش چه لانگش.
فعلا دیدی بهم نمیده، چون اصلا کلا بلند مدت که چارتی نداره. ترید روزانه من خودم ترجیحش نمیدم که بخوام داشته باشم. یه کوینی هست که باید در نظر بگیرید شما اگه بخواید مثلا خرید بزنید روش، یا $5 $25 نسبت به حجم سرمایه‌تون. یه کوینیه که حالا نمیخوام بگم شت کوین، ولی اعتبار آنچنانی نداره. باز نات هست، داکس هست، شاید اعتبار اونا بالاتر باشه، ولی خب اگرم بخواد پامش خودتون میتونه سود خوبی یا بهمون بده، چون روی شبکه‌تون هست. توی 4 ساعته فعلا خب بذار اول برم بیت کوین رو ببینم. بیت کوین نزولیه، دامیننس بیت سودیه. الان برم اینا ببینم، خب داره مثل بیت کوین حرکت میکنه. گپ بین کندلا و خطوط افتاده. خطوط شیب رو به پایین زیادی دارن، امکان برگشت وجود داره توی 4 ساعت. یه پولبک انتظار دارم که بزنه، حتی تا بالاترش هم میتونه باشه. میتونم بیاد روند کلا عوض کنه، رنج بشه و رو به بالا حرکت کنه. همچین چیزی هم امکان پذیر هست. توی 1 ساعته تحلیل همچنان همونجوری. گپ بین 63.93 و کندلا اتفاق افتاده، فاصله بین اب زیاد شده، ایدیکس رفته بالا منطقه 40، دی آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن، احتمال کراس سودی برقرار میشه. شادوی رو به پایین زده این کندل برگشتی نمیبینیم، نسبتا فشار نزول کمتر شده. اگه بخواد روند رنج شروع کنه که میتونه از همینجا روند رنجش ادامه دار باشه تا اینجاها بخواد اب کوچیک بشه روند صعودی باشه. اگه نه بخواد حرکت نزولی انجام بده، همین خط میتونه اوکی باشه. حتی من میتونم بالاترم بیارم بذارم واسهتون. اینجا مثلا این خط میتونه اوکی باشه تا تارگت این کف ماهیانه. میتونم تا حالا بالاتر یه تارگتی بهمون بده، ولی میگم بعید میدونم بخواد همچین تارگتی بهمون بده، چون نسبت به خود بیت کوین داره حرکت میکنه. من توکنا نمیشناسم، نمیدونم چه جوری واکنششون میده نسبت به شرایط، نمیدونم چه جوری اصلا خود توکن. پس خودتون برید بسنجینش، برید چکش کنید، ببینید چه جوری اصلا خود توکن، دنبالش کنید، پروژهشو ببینید، وایت پیپرش رو بخونید، ببینید اصلا اونرش کیه. چیزی که میبینم کوین خوبی نیست که بخوام اونجوری در نظر بگیرم، مگر حالا فیوچرزی بخواید باز کنید یه همچین چیزی. میگم اونجوری کوینی نیست که بخوام چیز کنم. ولی چون حالا دوستمون توضیح هم نداده واسه چی میخواد استفاده کنه این توکنو، من یه دیدی فیچرز بهتون دادم که میتونید چیکار کنید. یه دیدی هم میتونم واسه اثبات بهتون بدم که میگم اگه مثلا اینجا رو بشکنه میتونه پایینتر بیاد، یه لولش میتونه اینجا باشه، بالا هم بشکنه. خب با این خطه میتونید یه پوزیشن لانگ باز کنید ریسکی، با یه استاپ مثلا اینجا، یه پوزیشن تا این سقف مثلا داشته باشید. یه همچین چیزی بهمون میده. میگم اینجا یه منطقه رنجی رو داریم، تارگت سعودیمون هم میتونه اینجاها باشه. اینجا یک لول میتونه باشه واسمون واسه تارگت لانگ، و لول بعدیمون هم اینجا میتونه باشه، لول بعدیمون هم اینجا میتونه باشه. نسبتا 3 تا لولیه که میتونیم روی ایکس امپایر بگیریم. برم ببینم توی 4 ساعته بنچمارک چیزی هست. آره بنچمارک ماشاءالله کم هم نداره، خیلی خوب بنچمارک هم داره. بخوام اینو داشته باشید دیگه، اینو داشته باشید که چارت چجوری بود. من برم روی چارت دیگه بخوام بنچمارک 4 ساعتش هم مثلا واسهتون بکشم. اینجا یه بنچمارک، این کفر رو در نظر میگیریم، اینجا رو در نظر میگیریم. چرا این انداختم؟ اینجا یه چیزه، اینجا هم یکی، و به نسبت باز اینجا هم میاد یکی دیگه میشه تا این کفه. این بنچمارک هایی که داریم خود همینجا هم چون اف 0 درجه شده، ابرات شده، اینجا خودش هم یه منطقه بنچمارکی هست واسه ما. اینم امتداد میدم. از این طرف هم میرسیم به یه حالا گپ کندلی. البته اینجا شده زده ولی توی ابر گپ کندلی هست. اینم که اینجا واسهتون کشیده بودم، اینجا بازم مثلا اضافه میکنم. دو تا لولایی که داریم، لول هفتگیمون هم داریم. یا میتونید از این لول استفاده کنید توی 4 ساعته، یا میتونید بیاد از این لول استفاده کنید توی ماهیانه واسه تارگت گذاریتون. این بود تحلیل ایکس امپایر. خیلی طولانی نشد، میگم کوین خاصی نیست، قیمتش اینجا دارید نسبت به دلار میبینید. امیدوارم تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظر انتقاد دارید توی کامنت واسه من بنویسین. اگه کوین دیگه مثل ایکس امپایر مد نظرتون هست به من بگید بررسی کنم، چه داگز باشه چه نات باشه چه هر کوین دیگه ای باشه، میرم تحلیل میکنم واسهتون بررسی میکنم که یه دید خوبی بهتون بدم. شب و روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.